بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. فی الکافی عن مسعدة بن صدقة قال ابو عبدالله علیه السلام ان خیر ما ورث الآباء لأبنائهم الادب لا المال. ادب یعنی تأدیب کردن فرزند یا هر مخاطب دیگری. تأدیب معناش این است که ضعف‌های یک انسان را برطرف کنند، نقاط قوت او را تقویت کنند، عیوبی که در رفتار او هست یا در اخلاق او هست این عیوب رو رفع کنند. بهترین چیزی که پدران برای فرزندان خودشون به ارث میگذارند ادب است، نه مال. مال ارزشی نداره در مقابل این. اون اخلاق نیکویی که از پدر به خاطر رفتارش به فرزند منتقل می شود، عادات خوبی که به فرزند منتقل میشه، نوع معاشرت او با مردم که از پدر به فرزند منتقل می شود، اجتناب او از کارهای زشت، از محرمات شرعی، از محرمات عقلی که فرزند از او فرا میگیرد. اینها رو اینو میگن ادب. تأدیب کردن، ادب دادن این است. این بهترین چیزی است که از پدران به فرزندان به ارث میرسد. فإن المال یذهب والادب یبقی. بعد در ذیل روایت دارد که مسعده گفت که یعنی بالادب العلم. خب علم هم یک مصداق از ادب است به این معنای عامی که ما ذکر کردیم، نه اینکه حالا منحصرا ادب به معنای علم باشد. بلا شک علم هم یکی از مصادیق ادب به این معنای عمومی است.